اوضاع از چه قراره؟ ترامپ، جمهوری اسلامی به کجا رسیدن؟ الان وضعیت دریای خزر داره به کجا میرسه و آخرین تکنولوژی هایی که خلبانای آمریکایی دارن در بالای خاک ایران استفاده میکنن، مخصوصا این هلمت هایی که الان میبینید رو سر خلبانای آمریکاییه که منم یه دفعه امتحانشون کردم. هلمت خلبانای F-35 این چجوری کار میکنه، چه تکنولوژی داره، چقدر اهمیت داره در پیروزی علیه جمهوری اسلامی. و بعدم مشکل داستان بعدی، این مشکل صدا که همه شما میگید صدا، بعضیا میگید عالیه، بعضیا میگید بسیار بده. دیگه این میکروفون من گرفتم جلو دهنم اینها، این منتظرم فقط بشنوم بگم واقعا الان ببینم صدا چطوره. صدا چطور؟ صدا رو میشنوید؟ همه چی خوبه؟ صدا عالیه؟ درود، عالی، فانتاستیک، اکسلنت به همه دوستان عزیز. دیگه the sound is okay. دیگه من کردم تو حلقومم دیگه، به خاطر شما به خدا. چون باور کنید من لایوامو نگاه میکنم، اون بعد از ظهر که معمولا ما با آرمان جان لایو داریم. خب آرمان جان الان خودش نیست، ماه پسر ماهیه، ولی اصلا در زمینه اصلا کار دایرکتوری انجام نداده بود بنده خدا. یک آدمیه که میره ته و توی همه چیز رو در میاره و اینقدر علاقه داره به این کار و اینقدر روش تایم میذاره و وقت میذاره و شما هم اینقدر تحمل داشتید همیشه و لطف داشتید به ما. آزمون خطا پیش میره، بعضی وقت صداش میره بالا، بعضی وقت میاد پایین، یه لحظه قطع میشه. دوستانم لطف دارن، ولی دیگه من خودم 20 خورده سال تو این کارم دیگه، واقعا داستان میدونم چه خبره. میرم لایومو چک میکنم، صدامو چک میکنم، میبینم چه خبره، اینم پازش کنم. وقتی لایوای شب رو میبینم مشکل صدا نداره، یعنی به راحتی من گوش میکنم تو یوتیوب، مگه تو یوتیوب کشورهای دیگه فرق کنه. درود همه شما. ساعت 1:08 بامداد 16 مرداد 2585 شاهنشاهیه. بگید جاوید شاه، جاوید ایران، پاینده ایران. برای دوستانی که کسانی هستند که پادشاهی خواهند، کسانی که خواهان آزادی ایرانند، من فکر میکنم این چند هفته خیلی چند هفته طاقت فرسایی بوده. در آمریکا همه توقع دارن آی ترامپ شوتس استریت صاف بزنه به هدف رو بزنه تموم کنه. همه میگن آقا ما زود باش کار داریم، باید بریم فلان، چی شد، جنگ چرا تموم نمیشه. ترامپ نمیتونه اینجوری تصمیم گیری کنه که فقط بیاد یه چیزی رو بزنه و بره و داستان رو به پایان برسونه. ترامپ باید بتونه از این موقعیت استفاده کنه که بتونه به چند تا از هدفاش در آن واحد برسه. و برای ماها، ببخشید شماها، من کمتر، برای شماها، منم عاشق ایرانم ولی من میدونم که ایران مرکز جهان نیست، اینو میدونم. برای خیلی از ایرانیای دیگه اینجوری نیست، یا ایرانی آمریکایی، اینا فقط ایران رو نگاه میکنن یا آمریکا رو، هیچ چیزی اون وسط هم نگاه نمیکنن. قبلا ما میگفتیم آقا این کارا ساده نیست، اینکه جمهوری اسلامی رو شما ریشه‌کن کنی، اینا یه روزه نیومدن یه روزه هم نخواهند رفت. یا میخندیدن یا میگفتن آقا از این حرفا نزن مردم ناامید میشن. حالا ما ادامه میدادیم جسته و گریخته، چون این داستان مردم ناامید میشن انقدر رو مخ بقیه است. انگار مثلا من خبرنگار میتونم جهت مخ مردم رو تعیین کنم و اگرم اینجوری بود من حق ندارم بهشون بی خودی بخوام بیام امید واهی بدم وقتی میدونم که داستان قرار بیش از این ادامه پیدا کنه که شماها تصور میکنید. وقتی میدونم، از کجا میدونم؟ از واشنگتن میرم تو های مختلف، حرفای اینا رو میشنوم، صحبتشون رو 2 تا 4 تا میکنم. آدمایی که تعقیب میکنم آدمای ایرانی نیستن، منابع ایرانی نیستن، اصلا منابع ایرانی وقت ندارم نگاه کنم چون مزخرف زیاد میگن. مجبورم برم منابع آمریکایی نگاه کنم، منابع چینی رو نگاه کنم، منابع روسی رو نگاه کنم. خودم هم بین آدمای دیگه وقتی تو همین واشنگتن هم میرم منابع منو کمتر کسی داره. وقتی میرم بهشون میگم اینجا تو واشنگتن هم چه خبره، مثلا حتی چیزایی که شما میگیدم، چقدر الان شما میشناسید آدمایی که بیان توی لایوشون مثلا نظرسنجی بگیرن، نظر مردم ایران رو بپرسن؟ من نمیشناسم هیچکی. ولی خب مثلا من میرم در روز میگم آقا مردم به من گفتن دلشون میخواد اینجوری بشه.
داستانی که فکر میکنی چه جوری میشن یا نه رو میبینید انداختیم بیرون. میگیم آقا شما دلت میخواد چه جوری بشه. میرم امروز اتفاقا داشتم یه جایی صحبت میکردم، میگفت یارو ازم میپرسید، امریکایی بود، جمهوری خواه، میگفت مردم ایران از جنگ خسته نشه. گفتم نه، اتفاقا امروز نظرسنجی گرفتم میگن آقا توافق نکن، 60 خورده درصد به من گفتم 5000 نفرم رای دادن. اینها چشاش حدقه زد بیرون. خب وقتی ما اینا رو میدونیم، وقتی من مثلا میدونم مردم ایران حاضرن هر هزینه ای بدن این نظام جمهوری اسلامی بره، طرف به من میگه آقا ما تو بندر عباسیم، بزن اینجا رو صاف کن، لول کن، اینا برن دوباره میسازیمش. اینا برن تو تهران اینو به ما میگن، تو تبریز اینو به ما میگن، تو شمال اینو به ما میگن، تو مشهد اینو به ما میگن، جنوب به ما میگن. بالاخره یه سری از داستانا ممکنه با اون چیزی که شما تو جریان مطبوعات جریان اصلی میشنوید متفاوت باشه. من اینجا جام نیست که بخوام بیام به شما دروغ بگم، امید واهی بدم الکی. اینم 2 سال من دارم میگم، اینستاگرام منو تعقیب میکنید، این پروفسور شیانگ چینی‌ها رو من 2 سال دارم معرفی میکنم. صحبت و داستان در مورد اینکه چینی‌ها چجوری فکر میکنن، آمریکایی‌ها چجوری فکر میکنن، اینا مهمه. به خاطر که اگه چینی‌ها یه جوری اگر یک استاد پروفسور ژئوپلیتیک چینی میاد یه حرفی میزنه، این که استاد آزاده‌ای نیست که، این داره خط میگیره از حزب کمونیست چین. یعنی این طرز تفکر حزب کمونیست چین رو داره میاد میده بیرون. ایشون از اون موقع میومد میگفت پارسال میگفت 2027 تازه نیروی نظامی پیاده میشه. ما میومدیم اینو میگفتیم آقا مردم رو ناامید نکن، یعنی تا 2027 ما باید وایسیم. خب ببین، میگن یه سوزن به خودت بزن، یه جوالدوز به بقیه. ما این همه میایم میگیم این بده اون بده این اینجوری بده. مردم ایران فکر میکنن با یه بشکن زدن کارشون رو انجام میشه. همش دنبال یا امام زمانن یا منجیان، یه کسی بیاد یک شب کارشون رو حل بکنه. به این سادگی نیست، واقعا اینجوری نیست. و شما اگر من بیام کل داستانم بجوام بذارم دهنتون، من احتیاج ندارم شما رو قانع کنم. دلیلی به قانع کردن هیچ کسی هم نمیبینم. من اعتقاد دارم آدمایی هستن میان اینجا منم انتقاد میکردن و میکنن، برنامه رو گوش میکنن، منطق رو گوش میکنن، اولا ممکنه مخالف باشن، 2 دفعه نگاه میکنن با ذهن خودشون، با عقل خودشون 2 تا 4 تا میکنن، میبینن اوکی من این مسیری که دارم نشون میدم به قول آمریکایی‌ها میک سنس، منطقیه. خودشون میان مینویسن. مردم هم هی نمیشه با همه رفت جنگید. آره یه سری ارزشی ان، دیوانن، یه سری مریض روانی ان، ولی یه سری هم ممکنه اصلا عصبانی باشه، یا مثلا چرا با دوست دخترش دعوا شده الان اومده اینجا یه سی هم میشنوه شاکی میشه ایستی میگه. همش نمیشه مردم شاخ به شاخ شد که. 2 دفعه بهش اجازه بده، بذار بیاد فوش بده، بذار بیاد دریوری بگه. دفعه سوم آرومه، میاد گوش میکنه، میگه اوکی شاید ما اشتباه میکنیم. دفعه 4 میاد خودش مینویسه آقای آرش من اومدم به شما انتقاد میکردم ولی الان تازه میبینم داری چیکار میکنی. حالا بشین گوش کنین داستانی که دارم میگم. اون کسایی که میان میگن ما ناامید شدیم، ما عصبانی هستیم از ترامپ، اگر شما هم جز اون آدم هستید یه خورده نفس عمیق بکش، تمام اون چیزایی که تو ذهنت بود و یه لحظه بریز بیرون. این چیزایی که من بهت میگم و گوش کن، با عقل خودت 2 تا 4 تا کن، ببین به نتیجه میرسی منطقیه واسط یا خیر. نکته اول، جمهوری اسلامی، شما به من بگو در کدوم کار بوروکراتیک تا حالا در تاریخش موفق بوده که الان اگر تنگه هرمز رو بهش بدن مشعشع شروع کنه اونجا رو مدیریت کنه؟ جمهوری اسلامی گند میزنه تو هر کاری که بهش میدن. فقط لحاظ بوروکراتیک کثافتن. خودشون هم اعتراف میکنن، همشون خودشون هم اعتراف میکنن کار بوروکراتیکشون افتضاح، بی سوادن، آدمایی میذارن که متخصص نیستن، طرف هیچی بلد نیست از هیچی، پسر خاله اون یکیه، یکی پسر خاله دختر خاله اون یکی، اینا اینجوری کار میکنن. اینا یک ادعایی کردن، یک دونه گنده در دادن که ما مدیریت جهان رو میخوایم انجام بدیم، مدیریت تنگه هرمز رو میخوایم انجام بدیم. آمریکا هم گفت بیا تنگه هرمز میخوای مدیریت کنی، بیا مدیریتش دستو، چقدر میخوای بگیری؟ الان میگن 7%. الان طرح دادن گذاشتن جلوی آمریکا و دنیا. کشتی‌های آمریکایی نمیتونن رد شن، کشتی‌های اسرائیلی نمیتونن رد شن. کشورهایی که اومدن به ما حمله کردن، اینا حمایت کردن، باید تنبیه شن. نمیدونم همه دولت‌های دور و بر باید صبح بلند شن، نمیدونم تخم مرغ بخورن، بعد لیلی کنن، بعد رو به قبله وایسن، از جلو نظام. یک مزخرفاتی اون تو نوشتن که خودشون هم نمیتونن انجام بدن.
این باعث چی میشه؟ باعث هرج و مرج بیشتر تو اون منطقه. شما فکر کنید داستان هرمز اینجوری حل شدنیه؟ امریکا احتیاج به زور زدن نداره. گره‌ای که با دست میتونی وا کنی که با دندون وا نمی‌کنی که. الان امریکایی‌ها به اینا فرصت دارن برن بشینن. اولا توی خود نظام جمهوری اسلامی الان یه سری دندون گرد کردن برای این تنگه هرمز و فکر میکنن او میلیاردها دلار قراره گیرشون بیاد. هیچکی به شما نمیاد پول بده. کریپتوکرنسی بدی اون والتت بسته میشه. دلار بهتون بدن خودشون تحریم میشن، شما هم تحریم میشی. اون تانکره یه جایی میرسه که باید قید اومدن به تنگه هرمز رو کامل بزنه. اگه قرار از زیر پرچم جمهوری اسلامی رد میگه اصلا نمیام. چیکار میخوای بکنی؟ میخوای رو سر صاحب تانکر اسلحه بذاری؟ میگه نمیام، میرم جای دیگه. الان در طول 6 ماه گذشته من داشتم چک میکردم آمارا رو ببینم در حالی که تنگه هرمز بسته شده کجاها تولیدشون افزایش پیدا کرده. چند تا نکته بسیار جالب بهش برخوردم. یک، آمریکا، کانادا و مکزیک جمعاً با هم 800,000 بشکه تولیدشون افزایش دادن. حالا شاید خیلی بگن آقا 10 میلیون بشکه رفته 800,000 بشکه به چه دردی میخوره؟ مال 6 ماهه این مال چاهای قدیمیه. تازه دارن چاه جدید حفر میکنن. اجازه بده به اونجا هم میرسه. تا پایان امسال پیش بینیان 1.5 میلیون بشکه اضافه میکنن. آمریکا، کانادا، مکزیک، از همه بیشتر کانادا داره اضافه میکنه. اینا تا 1 سال 2 سال دیگه دوره ترامپ بخواد تموم بشه با همین دست فرمون برن 3 تا 4 میلیون بشکه آمریکای شمالی اضافه کرده به تولیدش. بدونی که قیمت نفت پایین اومده باشه اینا 3-4 میلیون بشکه از سهم تنگه هرمز رو دارن میدوزن در حالی که مسلمونا دارن میزنن تو سر و کول هم دیگه. 1. 2. مدت طولانی بود که این کشورها مخصوصا قطر و جمهوری اسلامی ولی تا حدودی عربستان و امارات اینا یک داستانی دارن در اسلام مدت هاست. این داستان گود کاپ بد کاپ فقط مال آمریکایی‌ها نیست، این مال اسلام هم هست. یه تاکتیک هستن، یه تاکتیک آمریکایی و غیر آمریکایی و اسلامی و غیر اسلامی هم نداره. از یک طرف یه آدمایی دارن که به ظاهر اینا مادریتن و کت شلوار پوشن و مدرسه اومدن اینجا خوندن و زبان بلدن و مثلا به فرهنگ غرب هم احترام میزنن فرزن. از یک طرف اونها مثل جواد ظریف، آدمایی مثل همین زورن ممدانی شهردار نیویورک، قطریا خیلی هاشون. از یه طرف دیگه یه سری آدمای در و دیوونه افراطگرای اسلامی جنگ طلب دارن، اینا جهادی هن. این جهادی ها رو میفرستن بقیه دنیا. الان شما نگاه کن ببین با این استراتژی مسلمونا چجوری اروپا رو در اختیار گرفتند. از یه طرف میان 10 سال 15 ساله از زمانی که قذافی سقوط کرده لیبیو گرفتن، تو مصر دارن فعالیت‌های نظامی میکنن، میریزن اونجا رو به هم. سودان، سومالی، اتیوپی، جیبوتی، اونجا هم که کشوراش که اصلا کشور نیست، چاد، این اصلا در و پیکر نداره، نمیدونم ساحل عاج، اینا بی در و پیکر. اینا رو شروع کردن امارات، قطر، جمهوری اسلامی عربستان، هی پول میدن اینا با هم بجنگن. مردم باعث میشه خونه زندگیشون رو از دست بدن، فرار کنن. فرار میکنن کجا؟ به سمت شمال میان، به سمت اروپا. از این آدمایی که به عنوان مهاجرپا میشن میان اروپا، از 10 تاشون یه نفرشون با اینا کار میکنه به عنوان مهاجر و پناهنده. اروپایی ها میگن آها اینا از جنگ فرار کردن. خب جنگ خود مسلمونا درست کردن، جنگ اونا درست کردن. خودشون از یک طرف جنگ درست میکنن، از یک طرف دیگه آدما رو میفرستن تو اونجا، شهرهای شما رو میگیرن، اونجا میان زاد و ولد میکنن. بعد تو اروپا یه قوانین احمقانه اینا دارن، اصلا معلوم نیست مال کیه. مثلا در مورد این که بخوان پناهنده پذیر باشن، پناهنده پذیر فقط شما یه سر رو میاری اونجا که اون طرف بیاد فقط خرجش اضافه بشه به شما، فقط واسه اینکه بگی ما آدممون اضافه شده. این چه فایده ای داره؟ شاید 20 سال 30 سال پیش جواب میداد که دولت میتونست بیاد یه سری بودجه بریزه که فقط این همین که میاد و میره و غذا میخوره و فلان و اینا باعث میشه 2 نفر دیگه کنار شغل داشته باشن. حالا ما اینو توجیه میکنیم. الان دیگه اونجوری نیست. الان میان تمام امکانات یک شهر رو میگیرن، 7 تا 8 تا بچه میارن، اون 7 تا 8 تا بچه رو همه رو باید اون دولت‌های اروپایی بدن. مسلمونا اینجوری اروپا رو گرفتن. اروپا رو یه جوری گرفتن که در طول جنگ‌های جهادیشون نگرفتن. من وین زندگی کردم، لندن زندگی کردم. وین یه شهری بود فوق‌العاده غربی،
فوق‌العاده امن، فوق‌العاده پر از دانشگاه‌های تاپ، دانشگاه مهندسی تاپ، دانشگاه پزشکی تاپ. الان شما بری وین وحشت میکنی، فکر میکنی مثلا اومدی وسط مثلا عربستان سعودی، همش عربن. اومدی وسط مراکش، اومدی وسط اتیوپی. موج اینا رو کی به وجود آورد؟ مسلمونا. اروپا رو اینجوری گرفتن، دارن آمریکا هم اینجوری میگیرن. این داستان جمهوری اسلامی فقط مربوط به جمهوری اسلامی نیست. جمهوری اسلامی اومد ایران رو گروگان گرفت، ولی کشورهای عربی دیگه، کشورهای مسلمون که اسلام از اونجا میاد، اینا ایده های امپریالیستی گنده دارن. اینا به فکر این نیستن، اینا به فکر این نیستن که چیزی تولید کنن. اینا میخوان بشینن طبقه شصتم با خانومای بلوند اوکراینی، نوکراشون بریتانیایی باشن، نمیدونم مدیراشون آمریکایی باشن. اینا فقط پول در بیارن و خرج کنن و دنیا رو بگیرن و هی همین بشینن تسبیح بندازن. اینا کاری که میخواستن بکنن. این کاری که آقای ترامپ داره میکنه با همشونه، با داستان تنگه هرمز به همه این کشورها ربط داره. همشون با هم. اینا مدت‌های طولانی پول از آمریکا گرفتن، نفتش فقط فروختن. کمپانی‌های آمریکایی اومدن نفتشون رو کشیدن بیرون، یا فرانسوی یا بریتانیایی. اینا کوفتم تولید نکردن. همشون با همین کشورهای اسلامی کوفت با هم تولید نکردن. یک دونه برند ندارن. کمپانی مثل آرامکو، یک کمپانی بود که اول کلش آمریکایی بود، بعد 50% رو دادن به عربا، بعدم 50% هم فروختن به عربا، اومدن بیرون. آرامکو تا حالا تونسته یک دونه تکنولوژی در مورد چاه نفت درست کنه، یک سافتور درست کنه، یه ستلایت بذاره مثلا بگه اینجا رو بری اینجا رو سوراخ کنید؟ همش از آلمان و آمریکا و جای دیگه میاد. اینا محتاجن، تا ابدم خواهند بود. حاضر به تکون خوردن نیستند، حاضر به سرمایه گذاری کردن در چیزهایی که حرامه نیستن. حرام دنبال هر چی بخوای بیاید، اینا به فکر حرام و حلالن. شما خرس رو داری با مو میخوری. پولی که داری در میاری از بمباران کردن این کشورهای دیگه است. از کشوری مثل اتیوپی که اونا هم نفت دارن ولی بغل شما تو دریای سرخ. 30 سال اتیوپی رو عربستان سعودی برده تو جنگ داخلی، برای اینکه اتیوپی هیچ وقت توان اینو نداشته باشه که بخواد نفت بیاد بکشه بیرون. انقدر ناامن باشه که هیچ کمپانی خارجی نره اونجا سرمایه گذاری کنه. عقل اینا اینجوریه، میگن آقا دور و بر ما بسوزه، همه تو بدبختی و بیچارگی همه بمونن که ما دشداش بپوشیم و بریم مثلا نماز بخونیم، حج بریم، رو آیپد قرآن بخونیم، نمیدونم کادیلاک سوارشیم، بریم بقیه کشورها هم همه رو هیچ کیو قبول نکنیم، هیچ کیو آدم حساب نکنیم، همه رو ما از همه بهتر باشیم. این ایده نجات پرستانه اسلامی دورش به پایان رسیده. این پایان داستانه. کاری که داره ترامپ انجام میده دادن تناب به تمام این کشورهاست، برای که بندازن دور گردن خودشون و خودشون رو یواش یواش خفه کنند. الان من در 24 ساعت گذشته در تایید حرفایی که الان دارم میزنم، دارم نگاه کنم، آمریکایی‌ها دارن پشت سر هم موشک‌ها و سیستم‌های پدافند دفاعیشون رو میکشن بیرون. از عراق میکشن بیرون، از عربستان میکشن بیرون، از قطر دارن میکشن بیرون. در طی 24 ساعت گذشته من چند تا منبع موثق دیدم که میگن آمریکایی‌ها در حال بردن بیرون سیستم پدافند هواییشون از منطقه. چرا آمریکا باید این کارو بکنه الان تو این وضعیت؟ در حالی که هواپیماهای آمریکایی هنوز تو منطقه‌اند، در حالی که نیروی دریایی آمریکا هنوز تو منطقه است. چه دلیلی داره سیستم‌های پدافندشون رو بکشن بیرون؟ ها؟ مگر اینکه دیگه نمیخوان از لحاظ هوایی هیچ گونه پروتکشنی برای کشورهای عربی وجود بیارن. مگر اینکه دلشون میخواد واقعا به یه نقطه‌ای برسه داستان که جمهوری اسلامی شروع کنه موشک بزنه تو تمام این کشورهای عربی. و والا ما خودمون این کارو بکنه جمهوری، امیدوارم این کارو انجام بده جمهوری اسلامی، به خاطری که اون موقع حق، یعنی اون چیزی که حق این کشورهای عربی، این کشورهای اسلامی در دنیا هیچ فایده ای تا حالا نداشتن برای بشریت غیر از خوردن و خوابیدن و رفتن دستشویی و کثافت زدن به دنیا. اینا هیچ کار مثبت دیگه ای انجام ندادن در طول تاریخشون. الان هم وقتی که اون پالایشگاهاشون بخوره، اون چاهای نفتی بخوره، اون پایانه های نفتی بخوره، اون لوله های نفتی بخوره،
اینا فکر میکنن اوکی اینا میخوره آمریکا برمیگره درست میکنه. نه عزیزم، آمریکا بر نمیگره دیگه بر نمیگره. شما دیگه رقیبید، شما خودتون رو نشون دادید. کشورهای عربی مسلمون خودشون رو نشون دادن. کشورهای عربی مسلمون الان تو بد مخمسه‌ای گیر افتادن. چون یا باید الان بیان قبول کنن که زیر پرچم امریکا و اسرائیلن. اینا همیشه ادعاشون این بود به مردم خودشون، عربستان سعودی مخصوصا، اینا میگفتن آمریکایی‌ها نوکرمان. اینا میان همینجوری که ما نوکر استخدام میکنیم، کارگر استخدام میکنیم، سربازای آمریکایی هم نوکرمان. اینا میان برای ما نوکری کنن. این چیزی بود که همیشه اینا میگفتن. حالا باید بیان بگن نه آقا جان اینجوری نیست، ما نوکر آمریکاییم واقعا. و برای این قومی که میگن ما اسلام و مکه و مدینه مال ماست، خیلی سخته همچین اتفاقی بخواد بیفته. بعید من میدونم عربستان سعودی به اینجا بتونه برسه که بخواد تعظیم کنه و بگه بله ما حاضریم رینگو بیایم ببوسیم. که به من میگه در کنار این داستانایی که الان داره انجام میشه، آمریکایی‌ها دارن خودشون آماده میکنن برای آخرین ضربه. یک ضربه بزرگ به جمهوری اسلامی در راه خواهد بود. یک ضربه بزرگ. این توافق و مزخرفاتی که جمهوری اسلامی انداخته جلوی میز این به جایی نمیرسه. ترامپ حمله خواهد کرد و نتیجهش این خواهد بود که جمهوری اسلامی منطقه رو با آتیش میکشه. پدافند آمریکا بیرونه. از این به بعد به امارات، به عربستان، به کشورهای دیگه، از این بهشون هم از اول گفته سیستم پیتریوت میخواید، سیستم ثاد میخواید، پولشو باید بدید. ما نوکرتون نیستیم بیایم اینجا زیر آتیش وایسیم شما بشینید تو برج کیف کنید، برید تو استخر، سرباز آمریکایی بیاد برای شما جون بکنه. اولا خودتون ارتش میذارید، ارتش هم ندارید نمیذارید، میایید پول میدید، پول ارتش تا قرون آخر میدید. کسی نوکر باباتون نیست بخواد شما رو نجات بده. آمریکا به همه هدفایی که میخواسته رسیده. موشلیو کشته، فرمانده‌های سپاه رو کشته، اومده تمام فرمانده‌های درجه یکشون رو کشته، برنامه موشکیشون رو زده، برنامه پهپادی. آمریکا اون کاری که میخواد میکنه، هیچ مشکلی نداره. هر وقتم آمریکا تصمیم میگیره برگرده دوباره میاد میزنه. ولی کار آمریکا جنگیدن برای کشورهای عربی نیست. و این داستان زدن 2 تا گنجیشک با یه سنگ برای دونالد ترامپ، این کاری که داره میکنه به نظر من تاریخ قضاوت خواهد کرد. ولی جینیس این قضیه، باهوش بودنش اینه که الان با استفاده از اهرام جمهوری اسلامی آقای ترامپ داره نظم نوین جهانی می‌نویسه. یه بدعت جدید تو دنیا داره میاد که کشورها بیان تعرفه بگیرن به خاطری که آبهای مرزی دارن و اینا. همه خواهند گرفت. همه. به کی فشار میاد؟ به کشورهایی که روی صادراتشون تکیه دارن. درآمدشون رو صادرات. اول چین، اول ژاپن، بعدش کره جنوبی، بعدش کشورهای عربی، بعدش رو نفت. آلمان به خصوص تو اتحادیه اروپا، آلمان، حالا فرانسه خیلی کمتر. و آمریکا صادرات آنچنانی نداره. آمریکا صادراتش سلاح، تک، صادراتی آمریکا آنچنان نداره. بیشترش سرویسه آمریکا، بیشترش بانکینگه، بیشترش فایننسه، سرمایه گذاریه یا سرمایه گذاری در داخل آمریکاست. آمریکا صادرات آنچنانی دیگه نداره به جای دنیا که بخواد نگران این باشه که قیمت شیپینگ میره بالا یا نه. و این اتفاق اصلی که در حال افتادن الان پشت پرده. در مورد دریای خزر چه اتفاقی داره میفته یا کاسپیان. حالا بعضیا میگن کاسپیان نگو، نمیگم بگو خزر، نمیگم بگو مازندران. حالا ما یه اسمی میگیم که تو کل منطقه میشناسنش. یه وقتی هست یه اسمی وجود داره، این اسم جعلیه. مثلا خلیج عربی، ما چیزی اسم خلیج عربی هیچ وقت نداشتیم در تاریخ. اوکی، ولی کاسپیان 3000 سال قدمت داره. حالا یه طرفی اینجا در ایران بهش میگن مازندران، اونور میگن خزر، اینور میگن کاسپیان. کاسپیان تو همشون یکیه. تو ایران هم استفاده میشه. منم میگم کاسپیان، به خاطر اینکه سر هر چیزی هم نمیشه با همه مردم جهان دعوا کرد که یه وقتی هست یه اسمی جعلیه، ولی وقتی اونور بهش میگن کاسپیان، آذربایجان میگن کاسپیان، ارمنستان میگن کاسپیان، ترکمنستان میگن کاسپیان. حالا ما بیایم میگیم دریای مازندران. مازندران یه تیکشه، اسمش کاسپیان، همه اینا هم میشناسن. اگه جعلی بود با جعلی بودنش میجنگیدیم، ولی جعلی نیست، همه میشناسن کاسپیانو. تو ایران هم استفاده میشه. در مورد کاسپیان بعضیا میگن که در دوره شاه فقط چون 2 تا کشور بود 50% مال ایران بود، ولی وقتی تیکه پاره شد طبق قوانین بین المللی باید بین اون کشورها تقسیم میشه. اولا
قوانین بین‌المللی در مورد آبهای آزاده. خزر یا کاسپیان یه دریاچه است. شما بهش میگی دریا، ولی دریاچه است. هیچ قوانین بین‌المللی در مورد دریاچه ها وجود نداره. دریاچه ها بر اساس قدرت یک کشوره. اینه داستانش، بر اساس قلدریه. قدرت سیاسی چقدره. شما اگه قدرت سیاسی زمان محمد رضا شاه پهلوی بود، هنوز هم 50% بودی. هیچ کدوم از اون کشورها هم نمیتونستن بیان ادعا کنن. ادعا میکردن نیروی دریایی شاهنشاهی اونجا بود، نیرو هوایی شاهنشاهی هم بالا سرشون بود، ولی چون جمهوری اسلامی هستید ضعیفید. حالا هر کی میاد میزنه تو سرتون، حالا قزاقستان میزنه تو سرتون، بعد آذربایجان میزنه تو سرتون، بعد روسیه میزنه تو سرتون، چون جمهوری اسلامی تو سری خوره. جمهوری اسلامی نظام فاسد، ضعیف، از لحاظ دیپلماسی اینا هیچی بلد نیستن. واقعا حتی به خودشون هم خیانت میکنن، چه برسه به مردم ایران. و توی این مدت اینا انقدر امتیاز به روسیه دادن، انقدر امتیاز به این کشورهای دیگه دارن، از ترس اینکه حمایت روسیه از بین بره. الان شرکت‌های آمریکایی به یه جایی رسیده که میان سوء استفاده میکنن به راحتی. قدیم زمان شاه اگر قرار بود، اون موقع هم همه میدونستن کاسپیان نفت داره، نفت دور و بر دریای کاسپیان یه چیز، دریاچه کاسپیان یه چیز جدید نیست، همه میدونن، از زمان استالین میدونستن. منتها شاه با سیاستی که داشت یه جوری کرد که اصلا آنچنان بی اهمیت جلوه داد کاسپیان رو که خود روسا هم نیومدن اونجا بخوان خیلی سراغ نفت برن. یه باکو بود، باکو هم از زمان جنگ جهانی اول اینا چون نفت میکشیدن، هنوزم نفت میکشن از توش. ولی جمهوری اسلامی اول اومد خودش پتر رو آب داد. اول نشون داد کاسپیان واسش مهمه، تا فهمیدن اینا مهمه همه ریختن سرش. بعد یه قرارداد نوشتن گفتن تو فقط 13% رو داری. اینا هم چون تو سری خورن، هر کی بهشون بگه هر چیزی میگن چشم، مجبورم بگن چشم. گفتم بله. حالا الان میگن اصلا شما حق و حقوقی نداری. اگه این دو تا کشور با هم توافق کردن این کاری میخوان بکنن، شما هیچ غلطی نمیتونی بکنی جمهوری اسلامی. و الان به اینجا رسیده که ارزش نفت کاسپیان که محمد رضا شاه آریامهر مدت‌ها اینو نگه داشته بود، سیوش کرده بود برای یه روز مبادا، مدت‌ها این کارو کرده بود. الان جمهوری اسلامی اومده یک ضرب دستش داده، راحت تمام شد رفت. دو دستی تقدیمشون کرد. دولت پزشکیان هم امضا کرد. دولت روحانی اول امضا کرده بود سند اولیه‌اش، الان دولت پزشکیان هم امضا کرده. این همه اینا هارت و پورت میکنن جلوی قدرت‌ها وای میسی، ما مظلومی، ما فلانی، ما چنانیم. چرا جلوی روسیه نمیرید وایسید حق مردم رو بگیرید؟ الان دریای خزر داره به جایی میرسه که دیگه شما شنا هم نتونی بکنی توش اگه بخوای ایرانی باشی. دیگه داره به اینجا میرسه، کل خزر و کل کاسپیان و اینا دارن میگیرن. و چه کسی میتونه واقعا الان این قضیه رو تغییر بده که تنگه هرمز بی اهمیت بشه، نفت اعراب بی اهمیت بشه، کشورهای مسلمون افراطی بزنن تو سر و کول هم دیگه، به جایی که بیان بزنن تو سر و کول کشورهای دیگه، به جایی که بیان اروپا رو بگیرن و آمریکا رو بگیرن، مجبورشن فعلا از خودشون بترسن. دونالد جان ترامپ این یه نفره که الان نشسته با خیال راحت، ایشون اون کاری که میخواست کرد امشب یا فردا احتمال بسیار زیاد به خاطر که جمهوری اسلامی پیامو نگرفته حمله شروع خواهد شد. بعد از اینکه حمله شروع بشه واکنش جمهوری اسلامی رو در پی خواهد داشت. حالا کشورهای عربی باید برن پیدا کنن ببینن چه جوری میخوان این داستان رو حل کنن، یا میخوان زودتر تموم بشه که میان کمک میکنن از لحاظ نظامی، نیروی نظامی میریزن، پول میریزن، تسلیحات میریزن، حریم هواییشون رو دیگه نمیبندن روی هواپیمای آمریکایی مثل عربستان سعودی. میان میگن غلط کردیم، بله چشم، زیر پیمان ابراهیم هم هممون امضا میکنیم، دیگه از این غلطا هم نمیکنیم، ادا در بیاریم بگیم غرب ستیزیم، یا اینو قبول میکنن یا باید بشینن با جمهوری اسلامی فعلا اینا دیل کنن. اونا هم میزنن اینا هم میزنن، فعلا همینه، فعلا ادامه خواهد داشت تا 1-2 سال تا به یه جایی برسه که اینا از نفس بیفتن، اینا تمام زیرساختای خودشونو بزنن، خودشون منطقه‌شون رو نابود کنن، خودشون اون چیزی که محل درآمدشون رو نابود کنن با دست خودشون. چه چیزی از این زیباتر که مسلمونا با خودشون، با دست خودشون، عرب ها خودشون با دست خودشون اون برجایی که همه رو واسهشون آمریکایی‌ها و اروپایی‌ها ساختن خودشون نابود کنن، ارزشش رو بکنن صفر. چه چیزی از این زیباتر؟ چه چیزی از این باهوشتر؟
بخش آخری هم که برای خودم جالب بود، سال 2014 فکر میکنم بود که رفتم شرکت لاکهید و لاکهید مارتین یه نمایشی داشت اون موقع روی هواپیمای F-35. یه نمایشی داشت از یه سری از تکنولوژی‌هایی که روی F-35 هست، به خبرنگارا داشت نشون میداد. ولی خب آف کورس اینا یه سری تکنولوژی‌هایی بود که میتونستن نشون بدن، همه تکنولوژی‌هاشو نشون نمیدادن. یکی از تکنولوژی‌های فوق‌العاده خفنی که وجود داره، منم امتحان کردم، هنوزم فکر کنم ویدیوش، یه ویدیوی تکنولوژی داشتم مال صدای آمریکا بود اون موقع، فکر کنم ویدیوش باشه هنوز. یه تکنولوژی که منو خیلی تحت تاثیر قرار داد که اون موقع که دارم بهتون میگم 2014 13 احتمالاً، تکنولوژی این هلمت‌ها یا این کلاه‌های خلبانای F-35 بود با اون ویزر یا اون شیشه‌ای که جلوی چششونه. هواپیماهای نسل چهارم، هواپیماهای نسل قبلی، این کلاه خلبانیشون روی مدلی طراحی نشده بود که اطلاعات روش نمایش داده بشه. یعنی شما اگه خلبان بودی مثلا می‌خواستی ببینی زیر پات چه خبره، بعد هواپیماتو اینجوری می‌کردی نگاه می‌کردی. برای F-35 اینجوری نیست. F-35 یه هلمتی داره که من سرم گذاشتم توی اون مدل نمایشیش، تمام اطلاعات رو روی این ویزر شما در حالی که شفافه، در حالی که شما بیرون هم می‌بینی، روی ویزر کلی اطلاعات نشون داده میشه. مثلا بهت میگه که در 300 کیلومتری یه سیستم پدافند هوایی هست، نمیدونم در 100 کیلومتری یه تانک هست، در مثلا زیر پاد یه هواپیمای دشمنه، همه اینا رو داره بهت نشون میده. و بعد خود F-35 مدلی داره که در واقع خلبان یه پشتی داره، اینجوری توی مثل لوژ نیست بخوابه توش، خیلی هواپیما اینجوری میخوابن توش. این همونجوری که میبینید مدلش یه جوری نیست که پشتش خلبان بتونه به راحتی ببینه. با این حال به خاطر این هلمتی که داره، خلبان حتی زیر پاش هم میتونست ببینه، میتونست برگرده هر جایی نگاه میکرد 360 درجه بهش آمار اطلاعات میداد که چی کجاست. و این اطلاعات رو اینا وصل میکنن به یه سیستم به اسم سیستم ایجس که سیستم AI بسیار خفنی که همه اینا رو با هم کوردینیت میکنه، هواپیما رو با هم سینک میکنه، اطلاعات نیروی هوایی و نیروی دریایی و مرین و اینا با هم یکی میکنه. و این خود این هلمت اون موقع یه قیمت فوق العاده گرونی داشت. حدوداً همین هلمتی که می‌بینید سر خلبانه اون موقع میگفتن نزدیک 2 تا 3 میلیون دلار این هلمتیه که روی خلبانای F-35 هست که بهشون امکان میده کارهایی بکنن که هواپیماهای نسل چهارم نمیتونن انجام بدن. یکی از دلایل موفقیت F-35 این سیستمایی که روش نصب شده، سیستمای هوشمندیه که واقعا مال جنگ ستارگانه. یعنی یه چیزایی که مثلا قدیما همونجوری که میبینید بعد از این سیستمای مثلا چند تا چیز رو با هم قاطی می‌کردن، تازه اون قدم بهشون امکانات نمیداد. الان همه چی تو هلمته. شما ویزر رو میکشی پایین اطلاعاتت میده، حتی روی زمین که هستی همه چیش وصله، همه اطلاعات تو میتونی روی ویزرت ببینی. بهت امکان میده که رو بذاری رو اتوپایلوت، یا حتی امکان میده بهت که بتونی به AI بگی برای من هدفامو انتخاب کن، یا بعضی از هدفها رو شیر کن، بده به اون یکی هواپیما، یه دونه F-15 اونجاست، اون رفیقمه، بده اونو این بزنه، بعد اون یکی اون بزنه، شما میتونی باهاش ارتباط بگیری. و یکی از شاهکارهای مهندسی که آمریکایی‌ها داشتن در زمینه مهندسی این هواپیما که واقعا هنوز خیلی کشورهای دیگه میخوان بهش برسن و هنوزم نرسیدن. یه خورده دیر وقت است دیگه. این لایو هم اومدیم به عشق بچه‌های ایران، با اینکه ساعت 1:39 بامداد است. سپاسگزارم از همتون که یه لایو دیگه با من بودید. خیلی نگران نباشید در داخل ایران. این داستان ادامه داره در تا رفتن جمهوری اسلامی. هیچ سناریوی دیگه ای من نمیبینم که آقای ترامپ بتونه با هیچ کدوم از این آدمایی که تو جمهوری اسلامی هستن به توافق برسه. دلش میخواد، به توافق نخواهد رسید. توانش وجود نداره. آخرین کسی که وجود داره برای آمریکایی‌ها که بتونن بهش اعتماد بکنن و بتونن واقعا و مردم ایران هم بهش اعتماد داشته باشن، با حکومت جمهوری اسلامی رابطه نداشته باشه، خاندان پهلوی هن. الان میتونه یه خورده کمتر باشه، توجهشون بعداً بیشتر میشه. هیچ چاره و گزینه‌ای دیگه‌ای وجود نداره بالاخره برای خود کاخ سفید و آروم آروم به این نتیجه میرسن. این کارم
جمهوری اسلامی یه شبه نیامده، یه شبه هم نخواهد رفت. باید تحمل کرد. این یک عفونتیه که تو بدن بیمار برای مدت طولانی بوده، طول میکشه. آنتیبیوتیک باید بدی، باید مواظب باشی، باید پرهیز کنی، یه سری کارا رو باید انجام بدی. ولی در پایان من به شما قول میدم جمهوری اسلامی به زباله‌دان تاریخ خواهد پیوست. تا قبل از پایان دوره آقای ترامپ انتخابات میان دوره‌ای هم در آمریکا نگاه کنید. انتخابات میان دوره‌ای در آمریکا تاثیر بسیار بزرگی خواهد داشت در سرنوشت جنگ ایران. هر چقدر ایرانیان مقیم آمریکا، ایرانیان ساکت آمریکا در این انتخابات بیشتر شرکت بکنند، احتمال اینکه ما بتونیم یک قدرتی داشته باشیم، یک صدایی در کنگره آمریکا داشته باشیم که صدای مردم ایران باشه، بیشتر و بیشتر میشه. سپاسگزارم از همتون برای کسایی که کامنت میذارید، بچه‌ای که تو ایرانن با همه سختی‌ها میان وصل میشن. دم همتون گرم. تا لایو دیگه فردا. جاوید شاه، پاینده ایران، و بدرود.